در تاجیکستان تنها چند دادگاه حکمی و یا آربیتراژ عمل میکند، اما به فرق از دادگاه‌های دولتی مراجعت به آنها کمتر است. این هم در حالی است که آربیتراژ حق انتخاب دادرس را می‌دهد، پرداخت دولتی ندارد و تفتیش پرونده را نیز تیزتر به انجام می‌رساند. وطن عبدالرحمانوف دادرس سابقه‌دار تاجیک میگوید ساکنان درباره دادگاه حکمی تقریبا معلومات ندارند و مقامات هم در این باره به مردم نمیگویند. به نظر من برای راه اندازی این کار ما شرایط نداریم. در مد اول البته تبلیغات لازم است. دادگاه عالی و وزارت عدلیه که باید در آسان کردن کار دادگاه ها منفعت‌دار باشند بیشتر کمک نماید. سال 2012 در تاجیکستان به قانون درباره دادگاه حکمی تغییرات وارد کرده شد که امکانیت آنها را محدود می‌کند. این دادگاه ها از پرونده های مأموری تنها مسئله های مربوط به قرض های بانکی و بحث های مهنتی را اجازت دارند که بررسی نمایند. قانون به دادگاه های حکمی بررسی کردن بحث های خانوادگی را منع کرده است. از نگاه من برعکس مسئله های مهنتی را باید دادگاه های عمومی حل نمایند، ولی بحث های مربوط به منزل، حق استفاده زمین باید به صلاحیت دادگاه آربیتراژ واگذار شود. رحمت الله زایروف سبب اصلی ناباوری به دادگاه های آربیتراژی را در رشد کمرنگ جامعه شهروندی در کشور ربط می‌دهد. بیشتری حقوقشناسان وکیلان مدافع بر اینند که از دادگاه های حکمی اکثرا در کشورهای غربی استفاده می شود و در تاجیکستان این دادگاه ها رایج نخواهند بود. یعنی اگر دادگاه دولتی است مردم بیشتر توجه میکنند، از جمله خودی مقامداران هم. اگر حقوقشناس را بپرسید که به دادگاه حکمی می رود یا به دادگاه شهری و ناحیوی، او حتما دادگاه شهری و ناحیوی را انتخاب میکند. برای او این در اولویت است. خود کارافتادگان هم دادگاه دولتی را انتخاب میکنند، ولی اگر آنها میدانستند که حکم دادگاه حکمی قرار نهایی و بدون بازنگری است، برخورد تغییر می‌یافت.